یارب درون سینه دل با خبر بده، در باد نشک را نگرم و نظر بده. این بند را که با نفس دیگران عزیز، یک آه خانه زار مثال سحر بده. سیلم نرا به جوی تو ناک مایگی مپیچ، جولانگهی به وادی و کوها کمر بده. سازی اگر حریف یم بی کرام مرا، با اضطراب موج سکون گوهر بده. شاهین من صید پلنگان گذاشتی، همت بلند و چنگل از این تیزتر بده. رفتم که طایران حرم را کنم شکار، تیری که نافکنده فتد کارگر بده. خاکم به نور نغمه داوود برفروز، هر ذره مرا پر و بال شرر بده. یارب درون سینه دل بام خبر بده،